فرض کنید یه همچین جدولی به شما دادن و گفتن که یه خروجی به ما بده که ببینیم در هر دپارتمان چه افرادی هستن، اسمشون، اسم دپارتمان بیاد و اسم افرادی که تو اون دپارتمان هستن جلوش به این صورت بیاد و یه خروجی این شکلی ما مورد انتظار ما هست که حالا داده ها هرچی بیشتر هم میتونه باشه یا کمتر و این کار رو ما میخوایم با روش های مختلف یاد بگیریم، هرچند که هدف حل این چالشه هست و این درخواست رو میخوایم انجام بدیم، ولی هدف از این که ما روش های مختلف رو میگیم اینه که اون ابزارها رو یاد بگیرید، توی نمونه ها و مثال های دیگه براتون کاربرد داره حتما و میتونید استفاده کنید و یا نکته جدیدی یاد گرفته باشید. توی این آموزش من میخوام به 5 تا روش بگم که هر کدوم خودش نکات و موضوعات جالبی هست که حتما پیشنهاد میدم مخصوصا این آخریه رو دقت کنید، یاد بگیرید تا بتونید چالش های دیگه تونم با همین روش ها حل کنید. فقط اگر تا الان توی کانال ما سابسکرایب نکردید لطفا همین الان سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش هم فعال کنید تا آموزش های جدید که میذارم براتون نوتیفیکیشن بیاد و بتونید سریعا مراجعه کنید و ببینید. خب من اینو پاک میکنم، میریم سراغ اولین روش، استفاده از تابع تکست جوین. توی این روش ما اول نیاز داریم یونیک دپارتمان ها رو داشته باشیم. اگر آفیس های جدید 2021 به بالا داشته باشید، تابع یونیک رو که بنویسید، یونیک خیلی راحت میتونید ستون دپارتمان ها رو انتخاب کنید و اینم بهتون غیر تکراریاشو بده و خیلی کارتون ساده است. اما اگر آفیستون قدیمی تر باشه، اون وقت اگر داینامیک نخواهید باشه، چند تا روش هست که من 2 تاشو بهتون میگم. یکیش اینه که من این داده ها رو انتخاب کنم و بیام کپی کنم اینجا پیست کنم و بعد کل این ستون رو انتخاب کنم، از تب دیتا گزینه remove duplicate رو بزنم که کلید میونبرش alt AM هست، این به ترتیب alt و A و M. حالا من میگم با همین محدوده که انتخاب کردم پیش برو، remove duplicate یا duplicate و اوکی و میبینید تکراری ها رو حذف میکنه. مشکل این روش اینه که هر بار اگه داده ها تغییر کنه باید اینو تکرار کنید. یه روش دیگه هم داریم که باز اینم داینامیک نیست، ما استفاده از ادوانس فیلتره. این ستون رو انتخاب میکنم، از تب دیتا گزینه ادوانس رو میزنم، میگم که میخوام کپی کنم نتیجه رو، محدوده رو چون قبلش انتخاب کردم میاره. کجا کپی کنم؟ این سلولی که نتیجه میخواد داخلش بیاد، یعنی این عنوانر هم چون عنوانش رو میاره، اون سلول رو انتخاب میکنم و اینجا هم تیک یونیک رکورد اونلی، یعنی تکراریاشو حذف کن بعد برام بیار، اوکی رو میذارم. میبینید که اینا رو حذف میکنه و نتیجه یونیک شده رو به من میده که باز اینم چیه، داینامیک نیست. روش بعدی که داینامیک باشه اگر شما تابع یونیک رو ندارید، اینه که از فرمول نویسی پیشرفته استفاده کنیم که حالا دیگه اخیرا خیلی کم استفاده میشه چون اکثرا آفیس های جدید رو دارن، ولی باز هم من این فرمول رو میگم و یه ذره هم پیچیده است، اگر براتون سنگین بود رد کنید برید سراغ بقیه نکاتی که خیلی تا انتهای این آموزش نکات جالبی داریم. خب با تابع count if میگم از سلول قبل که چیه، سلول G2 هست تا خودش تا G2، به شرط اینکه این اول این محدوده ثابت باشه که وقتی درگ کردم بیاد این محدوده رو بستش بده. این میشه محدودم، خود شرطم میشه همه این ستون، یه جور آرایه هست، یعنی فرمول نویسی آرایه‌ای در حقیقت دارم انجام میدم که اینجا جواب همشون 0 میشه و ما با تابع اینو چپچین کنم که این فرمولم نره روی سلول کناریش و اینجا ما با تابع مچ میگیم اولین 0 رو بیا پیدا کن در این محدوده به صورت جستجوی دقیق که اینم 0 میشه. خب اینم که میشه 1 و اگر این 1 رو بدم به تابع ایندکس میتونه اولین آیتم رو به من بده. ایندکس پرانتز باز میگم کل این محدوده در نظر بگیر، اولین آیتمش رو به من بده که این جواب رو به من میده. حالا اگه این فرمول رو درگ کنم یونیک ها رو برای من پیدا میکنه. میبینید که این دومی فروش رو داد، سومی دیگه منابع انسانیه رو نداد، مالی رو داد.
بقیه اونایی هم که نبوده خطا میده که با تابع if error من میتونم بگم که اگر خطا داد بیا خالی نشون بده و اینو درک کنم تا جایی که انتظار دارم این یونیک داده هام باشه. خب این از فرمول نویسی پیشرفتش که حالا خیلی هم سخت نگیرید روش. بریم سراغ قسمتی که حالا همه این منابع انسانی ها اسمشون بیاد اینجا. اینو من با تابع تکست جوین که در آفیس 2019 به بالا وجود داره انجام میدم، هرچند که مثلا من تو افزونه پروفسور اکسل این تابع رو سفارشی شده اضافه کردم، تابعی به نام تی تکست جوین اضافه کردم که همون کار رو انجام میده برای کسایی که آفیس 2019 به پایین دارن، یعنی خود 2019 نه، پایین تر از اون. خب اول با تابع ایف میگم ببین اگر هر کدوم از این دپارتمان ها مساوی با این سلول کناری من بود، در نتیجه چیکار کن؟ بیا این اسما رو بده. چون اینجا ما تیبل کردیم این محدوده رو، رفرنس دیش تیبلیه، نیاز نداریم مطلق کنیم ستون خودمون رو، چون مطلق هست به صورت افقی که میایم پایین مطلق هست و در غیر این صورت خالی بذار. اوکی، میبینید که فقط اسمایی که مربوط به منابع انسانی هست آورده. حالا ما یه سری اسم داریم که وسطش هم خالی هست، اینا رو باید با هم ادغام کنیم. اینجاست که تابع تکست جوین به داد ما میرسه و این قبل از ایفیه تکست جوین می نویسیم. میگه جدا کننده ای که بینش میخوای بذاری چیه؟ داخل دبل کوتیشن کاما اسپیس، مثلا جدا کننده من کاما. اینجا میگه که میخوای ایگنور کنی این خالیای وسطشو، میگم بله ترو یا باید بذارم یا به جای ترو یک هم میتونم بنویسم یا کلا اگه هیچی هم نذارم پیشفرضش رو حالت ترو هست و آخرش هم پرانتز رو میبندم. میبینید که اون اولیه رو به دست آورد، پایینش هم میتونم درگ کنم یا کنترل دی رو بزنم که این درگ بشه. ما به نتیجه مورد انتظارمون رسیدیم اینجا و حالا میخوایم روش دوم رو تست کنیم. من اینو یه ذره کوچیک‌تر کنم که بتونیم روش دوم این کنارش داشته باشیم. این دوتا ستون رو یه ذره کوچیک میکنم و این کنارش ببینیم که روش دوم چیه. استفاده از دیتا مدل خیلی روش جالبیه که خیلی هم کار ساده است، فقط یه نکته داره. همون پیوت تیبله، اگر این اسمو براتون جدیده، این همون پیوت تیبله. روی داده ها وای میسید، از تب اینسرت گزینه پیوت تیبل رو میزنید و اینجا میگید که خروجی پیوت رو کجا بذاره؟ توی همین شیت، مثلا توی این سلول کنارش. اینجا حتما این تیک add this data to data model رو باید بگذارید که بتونید اون ترفندی که میگم رو انجام بدید. اوکی رو میزنم. خب اینجا یه پیوت خالی ایجاد میکنه. دپارتمان رو باید بیاریم تو قسمت روز و نام رو باید بتونیم ببریم تو قسمت ولیوز. ولی خب چون نام یک رشته متنیه و اینجا نمیتونه روی رشته متنی اینا رو با هم ادغام کنه، میاد تعدادش رو حساب میکنه، محاسبات نمیتونه روش انجام بده. حالا هیچ گزینه‌ای هم نداریم که توی اینجا نوع محاسبات رو عوض کنیم، بگیم که حالا اینا رو با هم چی کن، متنها رو کنار هم بذار. پس اینجاست که اون دیتا مدل کردنه به درد ما میخوره. روی این تیبل کلیک راست میکنم و یه مژر ایجاد میکنم. کل نکتهش اینجاست. این مژر اسمشو هر چی که دلتون بخواد میتونید بذارید، مثلا دپارتمان، حالا دپارتمان و فرمولش تابعیه به نام concatenate x. اون x آخرش حتما دقت کنید وجود داشته باشه. میگه روی چه تیبلی این کارو میخوای انجام بدی؟ اسم تیبل ما tbl بود، میشه تیبل کاما. خب اینجا کاما. میگه اکسپرشن یا اون ستونی که مد نظرت میخوای روش محاسبات انجام بدی چیه؟ باز تیبله ولی ستون دپارتمان، ببخشید ستون نام هست که قراره با هم ادغام بشه. این ستون نام و کاما. حالا میگه جدا کننده چیه؟ داخل دبل کوتیشن کاما اسپیس رو میزنم. یه ذره اینجا رو زوم کنیم ببینیم چجوری میتونیم اینو زوم کنیم. حالا من تاچ پد هست به دو طرف میکشم، این زوم میکنه. خب پس اینجا پرانتز رو ببندم، حتما هم چک میکنم که آیا فرمول درسته. تیک اگه گذاشت یعنی درسته. پس این فرمول تنها چیزیه که ما باید به پیوتمون اضافه کنیم
چی میگه؟ میگه این اسم از قبل وجود داره، یه اسم دیگه بذار. حالا مثلا اسمشو بذاریم نامها. اوکی. حالا به جای اینکه این دپارتمان رو بیاریم، تیکشو برمیداریم، تیک نامها رو میبریم تا قسمت values. ببخشید من باید نام رو حذف کردم، دپارتمان سر جای خودش باشه. نامها رو ببریم قسمت values. حالا میبینید که اینجا براتون همون کار ادغام کردنه رو انجام داده، فقط گرند توتال دیگه نیازی نیست. کلیک راست روی گرند توتال و گزینه remove گرند توتال، ببینید دقیقاً همین جواب رو اگه مقایسه کنید به ما داده. منابع انسانی این افرادن و غیره. این روش هم داینامیک هست، چرا که شما میتونید این داده ها اگه تغییر کرد یک کلیک راست یا رفرش انجام بدید که این آپدیت بشه. خب بریم سراغ روش سوم که استفاده از پاور کوئری هست و این روش رو من خیلی دوست دارم چون تقریبا میشه گفت روش ساده تریه و توی آفیس های قدیمی تر هم قابل استفاده است. من اونا رو حذف کردم. بریم سراغ روش بعدی، یا میتونستیم اینا رو هاید کنیم بهتره. من اینا رو هاید کنم. برای پاور کوئری از تب دیتا گزینه‌های مربوط به پاور کوئری رو اینجا می‌بینید که از آفیس 2016 بالا این گزینه‌ها وجود داره. گزینه from table or range رو میزنم که بره توی محیط پاور کوئری. اینجا روی ستونی که قرار گروپ بشه کلیک راست میکنم و گزینه گروپ بای رو میزنم و توی این پنجره هیچ کاری انجام نمیدم، فقط اینجا به جای ستون جدیدی که قراره بسازه اسمشو کاونت بذاره، اسمشو مثلا میذارم کارمندان یا هر اسمی که قرار بود اینجا بگذاریم. میگم تعدادشو میرم میشمارم، میگم نه تعدادو نشمار، بیا جمع کن چیا رو؟ نام ها رو. شاید بگید چه معنی میده جمع نام هایی که متنیه؟ اینجا قراره فرمولش رو بعد تغییر بدیم چون خود اون ادغام متن رو توی این گزینه ها نداره. پس همون جمع رو انتخاب میکنیم تا با خطا مواجه بشیم و بعد فقط کافیه بریم توی فرمولا بار به جای تابع list.sum از تابع text.combine استفاده کنیم و پرانتز بعد از نام هم یک کاما میذاریم که جدا کننده که کاما اسپیس هست رو تایپ کنیم و کلیک کنیم. میبینید اینا رو با هم ادغام کرد. حالا خروجی رو از تب هوم کلوز اند لود تو میتونیم هر جایی که خواستیم به صورت یه تیبل بدیم، بگیم مثلا توی همین شیت اینجا بگذار. ببینید دقیقاً خروجی برای ما گذاشت و این هم داینامیک هست. اگر بعداً داده ای اضافه شد فقط یه رفرش نیاز دارید که داده ها آپدیت بشه. پس 3 تا روش گفتیم. روش بعدی استفاده از داینامیک اری که توابع جدید در آفیس 2024 یا آفیس 365 اینا رو شما میتونید داشته باشید و استفاده کنید. خب برای داینامیک اری من چند تا فرمول باید بنویسم و بعد با هم ترکیبش کنم که همشو بهتون میگم. برای یونیک کردن که همونطور که اول آموزش گفتم تابع یونیک میتونه به من غیر تکراری ها رو بده. کنترل زد بزنم که این با اون پاور کوئری قاطی نشه. خب این یونیک رو به من داد. حالا این عناوین هم این بالا اگر داشته باشیم اینا میشه دپارتمان و اینم میشه مثلا کارمندان. اینم فرمتش رو کپی کنم اینجا. خب یونیک شده رو به ما داد. حالا اسامی که دیگه من میخوام از چی استفاده کنم؟ از توابع جدید استفاده کنم. برای یه دونه از اینا من و فرمول فیلتر رو می نویسم. میگم ببین فیلتر کن این نام ها رو کاما به شرط اینکه این دپارتمانش مساوی باشه با این یه دونه آیتمی که این اول داریم. اینو من نمیخوام درک کنم، میخوام فرمول طوری بنویسم که خودش تا پایین بتونه اون نتیجه رو به من بده
و اون حالت درگ نداشته باشه. این الان 3 تا رو به من میده و برای ادغامشون هم از تکست جای میتونید استفاده کنید، هم ساده تر از تابعی به نام array to text که میاد جدا کننده پیشفرض خودش که کاما هست رو استفاده میکنه و اینجوری اینا رو با هم ادغام میکنه. حالا اینو یا میتونستید درگ کنید، یه راهکار برای اینکه فرمول نخواهید درگ کنید و خودش اسپیل بشه به تعبیری توی آفیس‌های جدید، از تابع مپ استفاده میکنم. مپ پرانتز باز میگه که خب روی کدوم داده ها مپ کنم؟ من میگم روی این 3 تا داده. کاما میگه خب فانکشن رو به من بده، من یه لمدا می نویسم، یه متغیر مثلا r براش تعریف میکنم که r هر بار یکی از ایناست. حالا میگم اینجایی که گفتیم مساوی منابع انسانی مساوی هر بار یکی از اون آیتما باشه و پرانتز ها رو اگر ببندم میبینید که این جواب داینامیک رو به دست میاریم. و توی فرمول نویسی های جدید که حالا فرمول نویسی حرفه‌ای اصطلاحا من بهش میگم، شما حتی نباید 2 تا ستون داشته باشید، کل فرمولتون باید یه دونه فرمول باشه، یعنی این دوتا با هم ترکیب شه. برای اینکه حالا همه این فرمول ها با هم ترکیب شه، ما میتونیم از تابع let استفاده کنیم که کار ما رو خیلی ساده میکنه. من معمولا متغیرها رو برای که خیلی فکر نکنم که حالا اسمشو چی بذارم، با ABC نامگذاری میکنم. من میگم A من چی باشه؟ مثلا این دپارتمان من باشه، کاما آلت اینتر میزنم و B من چی باشه؟ یونیک شده این دپارتمانه باشه که اسمشو دیگه الان شده A. و حالا فرمولمون رو میخوایم بنویسیم. گفتیم مپ بیاد این یونیک شده ها رو با تابع لمدا که یه متغیر r بهش میدادیم، میگفتیم بیا فیلتر کن کدوم ستون رو؟ این ستون نام ها رو، به شرط اینکه دپارتمانه که اسمش A هست مساوی باشه با R یونیک شده ای که اینجا نوشتیم و این هم باز باید با تابع array to text با هم ترکیب بشه. این array to text میبینید که اینجا اگر من پرانتزا رو کامل ببندم اون داده های کارمندا رو به هم میده، ولی خب من خود دپارتمان ها رو هم میخوام، پس اینجا یه آلت اینتر میزنم میگم که h stack که 2 تا ستون یا چند تا ستون رو میتونه کنار هم بذاره اینجا استفاده کن و این یونیک شده رو بذار، بعدش این داده ها رو به من بده که الان میشه نتیجه مورد انتظار من. و حتی من میتونستم این عناوین رو هم داخل فرمول بیارم. چجوری؟ با وی استک، چون زیر هم میخوام بذارم میگم وی استک کن و داخل کرلی براکت اولیش چیه؟ دپارتمان و کاما، دومیش مثلا کارمندان و کرلی براکت رو ببندیم و کاما رو بذاریم. خب این ردیف اولش، زیرش هم این نتیجه‌ای که اینجا داشتیم و به دست بیار. به این صورت یک فرمول داینامیک که هم عناوین رو به هم میده هم نتیجه‌ای که مورد انتظارم هست رو ما داریم. روش بعدی که فوق‌العاده شما رو متعجب میکنه، میگه ای بابا ما این همه زحمت کشیدیم کار کردیم این چقدر کار رو راحت میکرد، تابعیه که در آفیس 365 وجود داره اضافه شده به نام تابع گروپ بای. اینو من فعلا بذارم این کنار و این پایینش ببینید چقدر کار ساده شده، گروپ بای. خب میگه توی ردیف چی میخوای بذاری؟ من دپارتمان ها رو میخوام بذارم، کاما میگه ولیو چیه؟ میگم این نام ها، کاما میگه چه تابعی میخوای استفاده کنی برای بعد از گروپ کردن؟ میگم array to text و پرانتز رو میبندم. میبینید که خیلی راحت اینا رو به دست آورد. این ردیف توتالش هم میتونم انتهای فرمول یک کاما بذارم، به هدرش که کاری ندارم یک کامای دیگه، میگه توتالش رو نو توتال، یعنی ردیف جمع و نزار. به این سادگی میتونستیم اینو به دست بیاریم. حتی عناوین رو هم اگر میخواستیم داشته باشیم یه بار دیگه گروپ بای بنویسیم، گروپ بای رو من با عناوین کاما
ولیوی من با عناوین کاما array to text و کاما صفر. ببینید عناوین رو هم داره، فقط حالا اون عنوانی که ما مد نظر ما باشه شاید نباشه، ولی به هر حال عناوین رو هم اینجوری میتونید داشته باشید. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید، نکات جالبی یاد گرفته باشید. اگر دوست داشتید نظر بدید، راهکار دیگه ای دارید ارائه بدید و موفق باشید.